به شما، امیدوارم که خوب باشید. اومدم پارک قیطریه تهران، یکی از بزرگترین پارک های تهرانه که تو منطقه شمیران هست در واقع شده. یکی از پارک های خیلی خوشگل تهرانه که خیلی هم قدیمیه، قدمتش به زمان قاجار برمیگرده. اینجا در واقع توی زمان قاجار جزو باغات تهران بوده که توی ویدیوی قبلی هم که باغ فردوس رو بهتون نشون دادم گفتم که قسمت های این شمیراناس و شمال شهر فعلی تهران زمان قاجار کلن همه باغ بوده و اصلا به شکل شهری نبوده، خونه و زندگی به اون شکلی اینجا نبوده و بیشتر شکل باغ و اینا داشته. حالا لینک ویدیوی قبلی هم میذارم براتون بالا، بخواستید اونم ببینید که واقعا اونم خیلی جای قشنگیه. اینجا یه ساختمون و یه عمارتی داره که این عمارت هستش و توی زمان قاجار این بخش که میگم در اون زمان باغ بوده، یه آقای به اسم امین‌السلطان میاد و این قسمت میخره و توش یه حالا ملکی میسازه برای خودش و توی زمان ناصرالدین شاه، نخست وزیر ناصرالدین شاه میاد و این باغ رو ازش میخره چون نزدیک دربار ناصرالدین شاه بوده و میتونست راحت رفت آمد داشته باشه و توی زمان ناصرالدین شاه اینجا دیگه میشه مال نخست وزیر ناصرالدین شاه که الان هم فرهنگسرای هستش به اسم فرهنگسرای ملل و یه نگارخونه هم داره که توش همایش ها و نمایشگاه و اینا برگزار میشه. همونطور که گفتم این قدمتش برمیگرده به زمان ناصرالدین شاه این عمارت. بعدتر توی زمان پهلوی سال 56 دوباره اینجا تبدیل، یعنی در واقع دست دولت میفته و اینجا تبدیل به پارک میکنن که برای عموم آزاد باشه و همه بتونن بیان استفاده بکنن. این پارک وسایل ورزشی داره. الان یه عده‌ای دارن اینجا والیبال بازی میکنن. اینجا زمین تنیسشه. خب یکی از امکاناتی که این
پارک داره همین آلاچیقاست که دیگه یه جورایی پاتوقه و هر کی میاد اینجا میشینه بازی میکنه یه جورایی دوره همی مردم حساب میشه. الان چون فصل بهار و خیلی هوا خوبه، خب خیلی زمان مناسبیه که آدم بیاد پارک و که جاهایی که میشه اومده خوش گذرون همین پارک ها. اینجا میتونه جای خوبی برای پیکنیک و شب نشینی های تابستونی هم باشه که بساط رو با خانواده بیایید اینجا پهن کنید و از هوا لذت ببرید، چون خیلی هوا اینجا خوبه، چون خیلی پارک بزرگیه و محوطه‌ای که درختکاری شده خیلی بزرگه، به همون نسبت هم هوا خیلی خوبه. یکم معضلایی که این پارک داره جای پارک ماشینه، یعنی انقدر اینجا شلوغ میشه، چون حالا پارک خیلی بزرگه شاید به چشم نیاد که جمعیت اینجا چقدره، ولی انقدر همیشه اینجا شلوغه و خیابون اصلی قیطریه که زل غربیه زل شرقیه ببخشید این پارک قرار داره، خیلی پاتوقه، یه چند تا بستنی فروشی خیلی معروف و فست فود خیلی معروف هستش، به خاطر همین اینجا کلا خیلی پاتوق حساب میشه و پیدا کردن جای پارک یکم سخته، مگر که خب زودتر بیاد. شب اینجا نور همه جای پارک خوب نیست، یعنی همینجوری که آدم میرفت احتمالا شما متوجه شد یه جاهای نور خیلی یه دفعه کم میشه. ولی اینجا پوشش گیاهی خیلی جالبی داره، خیلی متنوع است، انواع درخت‌ها و گیاه‌ها اینجا دیده میشه، چون که خیلی قدیمیه. اصلا قبل از انقلاب، یعنی حالا دوره قاجار و اینا اینجا یه جورای شکارگاه بوده، شکار پرنده و اینا خیلی میومدن انجام میدادن. اینجا یه قناتی هم داره که یه جوری برکه حساب میشه، یه حالت رودی هم تو کل این پارک هستش، صدای آب میاد همینجوری توی پارک بچرخی.
رسیدم به خیابون اصلی، خیابون قیطریه که یکم از حال هوا اینجا میشه، چون انتهای خیابون قیطریه میشه خیابون اندرزگو که پاتوق اینجا یه دونه بستنی فروشی خیلی معروف هست به اسم سمارکو. حالا من میرم جلوتر به شما نشون بدم. موزل خیابون الان پارکه. اینم عقد فروشی ها فسفودی های اینجاست که این صفی که میبینی و حالا اینو به شما نشون بدم. صفی که میبینید مال بستنی سمارکوه که خیلی معروف و محبوبه. بستنی ایتالیایی سمارکو. خیابونم گفتم در ادامه میخوره به اندرزگو که در واقع محل دور حساب میشه. اینم خود پارکه. همینجور که میبینید اینجا ترافیکه و همیشه خیلی ازدحام ماشین هستش. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. ممنون که تا اینجا همراه من بودید. لطفا کانالم رو سابسکرایب کنید و اگه این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک و کامنت کنید. مرسی. خدا نگهدار.